اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، امروز میخوایم درباره یک فرهنگ بسیار خوبی که من معاشرسم باید رواج پیدا کنه، مانند که فرهنگ اجتماعی شادی میشه و دیگه کمک به غریبان میشه، کمک به فقرا میشه در مختلف کرایسیس ها. ما یک فرهنگ نیاز داریم که فرهنگ رفتن به عیادت مریضا. یعنی وقتی ما میگن که اگر ما این فرهنگ مابین خو پیدا کردیم، من معاشرم مو پیدا شد، یک عده از افرادها پیدا شد، یک عده از جوانها پیدا شد که اینها برن در مختلف هاسپیتالز و غیره، حتی غیر قوماره بوره که عیادت از نرکنه گل بری از مریضا ببره. بسیاری از مریضا است که منتظر است که گو کس بایا عیادت کنه 2 منیت 3 منیت 5 منیت که چی گپ بیزنس شفاخانه صاحب زمان است، دیگه هاسپیتالز است، بی‌نظیر هاسپیتالز است، میتونه مختلف گروپس و غیره جوانها جور شونه گلها را بگیره، یک قطره جوس بگیره اگر من خود چنده کنن امزو بری ازو بیمار مریض که است ببره و ازو عیادت کنه. بسیار ثواب داره، واقعا بسیار ثواب داره، اونا چشم انتظار داره. این فرهنگ من معاشره اگر پیدا شد همدلی زیاد میشه، من معاشره محبت زیاد میشه، من معاشره اتفاق کسته اتحاد کسته زیاد میشه. امام صادق علیه السلام میگه که معنوی اثر چی داره، میگم علاوه از اینکه معنوی مادی اثر داره هم معنوی اثر هم داره. امام صادق علیه السلام میفرماید من عاد مریضا فی الله لم يسأل المریض للعائد شیئا الا استجاب الله له. مگه اگر کسی که برای خدا به عیادت مریض بره و او مریض یا او بیمار برای از شخص دعا کنه، دعای زور پروردگار عالم مستجاب مونه، یعنی دعای زور مریض را در حق از او شخصی که برای عیادت رفته مستجاب مونه. لذا اگر ما میخوایی سکون پیدا کنی، اگر ما میخوایی یک حاجت پورا نموشه، اگر میخوایی مشکل دارم، یک گل بگیر، یک ارزان میوه بگیر، یک جوس بگیر، بر عیادت یک مریض بر. حتی من رشته دارای انسان اگر یک مریض است مریض بر عیادت چی که اگر دعا کرد دعایش قبول میشه. دیگه مو راهی از اینکه که خدا چطور حاجت خو بگیره خبر نیست، بعض اوقات نعلمونی که حاجت از مچر قبول نمیشه. خب یکی از راهایش میگه که ما عیادت مریضا باید برم. این فرهنگ من معاشره بسیار خوب است که رواج پیدا کنه. امیدوارم که طرفی از این چیزها هم که متوجه دلاومون شما عزیزان را، شما مؤمنین و مؤمنات را، مخصوصا جوانها را، مخصوصا اونایی که اسکاوتس والا هستن، فقط د ماه محرم اونا محدود خود نیله، فقط د دعاها خود محدود نیله، بلکه از این فلاحی کارها را طرفش توجه بده. امیدوارم که اینها طرف از این چیز همیشه اینام توجه میده از این بات همیشه و این فرهنگ را رواج میده من سوسایتی تا همدلی ایجاد شونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.